گردوه این آلو طلاییه فندق این درخت فندق این چیز فندق آره انگور اولوه آره این شاتوته هم شاتوت آره اینجا تنوره آره این تنور رو نگاه توش سرشو بگیر توشو نگاه کن اینو چه گوشتی سرش؟ آب نه آلبالوه درخت آلبالو آره خوشگله نه وایسا این عکس بگیر خودت رعنا آره اینا رو همه چوب گذاشته همه نشاه اینم نعنا There are a lot of graves on the mountain and people comes in the weekend, in the last days of week to visit their missed families. My grandparents are over there. This is very old. I think it's from 500 years ago or more. Or 1000, I don't know. Maybe 1000 years ago. روستای مهاباد هم حدوداً 200 خانوار جمعیت داره. جای قشنگیه. کل سال بخوام حساب کنیم اینجا 10 خانوار 15 خانوار بیشتر نیستن. تابستون پنجشنبه جمعه سکونت اینجا تا 3000 نفر میرسه. روستای مهاباد یکی از سردترین روستاهای ایرانه. خاطر همین زمستونه اینجا که زندگی می‌کنه. چیا توشه؟ گوجه سبز، سیب، آلبالو، نعنا، گشنیز، سبزی معطر. آقا محمود اون برای من زنگ زد. مرتضی داری چیکار میکنی؟ بریم آلبالو میشیم. درخت آلبالو، روستای گله‌وا، مشغول چیدن. اینم ساعت چی داره؟ این یه انباریه. اینم یه خونه کاهگلی نیست که بابا این. آره کاهگلیه دیاره. سر باغه. اینجا میام میوه میچینم. آلبالو نمی‌چینی محمود کمک کنی برام؟ یه سری درخت چنار اینجا هستش. آقا مرتضی میخواد توضیح بده در مورد این درخت‌ها. کارشناس عزیز. کجا می‌ریم؟ خب وسط پا گذاشتم.
اولا که کارشناس فیلم بردار اشتباه میکنه، به اینا میگن درخت تبریزی نه چنا. خب نکته دوم، بعضی از این درخت‌ها میگن درخت تبریزی روس، بعضی از اینا میگن درخت تبریزی کانادایی. ولی خب در هر حالت درختای خوبیه، پرسرعت رشد میکنه. البته این باغ با فاصله خیلی نزدیک کاشته، یه مقدار فاصله ریشه ها باید زیادتر باشه، ولی خب پردرآمده. چوبشو با قیمت خیلی عالی میفروشن، فقط هم آبیاری نیاز داره، حتی خوب نمیشه. I want to show you here there is a lot of trees so you can see. راه دنم میاد چند تاریک میشه. خدا هم گوشی نگه دار قربون تو باشه. خب حالا حرکت میکنه.